جلسه دوم شرح دفتر نخست مثنوی رو به عنایت الهی آغاز میکنیم و اما این نوبت هم با دو مناسبت میمون مصادف است. یکی با مبعث نبی اکرم. پیامبر اسلام هم در چنین روزی یا چنین شبی بنابر تاریخ شیعیان مبعوث به نبوت شده اند. در تواریخ اهل سنت بعثت رسول اکرم رو عموماً در ماه رمضان می دانند و تاریخ گذاری می کنند، چون اولین بار که قرآن نازل شد در ماه رمضان بود و چنان که خود قرآن هم می گوید شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن هدی للناس و بینات من الهدی و الفرقان. در عموم تواریخ اسلامی این اختلافات هست و چندان امر غریبی و عجیبی هم نیست. خود تاریخ تولد عیسی، تاریخ به صلیب رفتن او، مورد اختلاف شدید میان مسیحیان است، اما بر تواریخی توافق کرده اند. اهمیت چندان هم ندارد که دقیقا چه روزی از چه ماهی بوده است. اینها همه سمبول های مقدسند و ما رو به یاد مقدسینی می اندازند که صاحب آثار و تأثیرات عظیم و قوی در تاریخ بشریت بودند. پیامبر اسلام با بعثت خودش در حقیقت یک تمدن بزرگ در جهان آفرید، تمدنی که سابقه نداشت و حتی تمدن یونانیان و رومیان هم در این حد از عظمت نبود، این همه بهت‌انگیز نبود و از میان یک بیابانی که بی‌فرهنگی وجه غالب آن بود، مثل رویدن گلی در کویر، پیامبر در آنجا رویید و بعد عطر این گل سراسر عالم رو فرا گرفت. ما هم امروز از کسانی هستیم که در این بوستان نشسته ایم و شاکر اون باغبانی هستیم که ما رو به این باغ راه داده است. چون سخن از مولانا می رود و این مجلس به نام اوست، مایلم اضافه کنم اولا این روز بزرگ رو به همه شما تبریک عرض کنم، ثانیا اضافه کنم که مولانا ارادت ویژه‌ای به پیامبر اسلام داشت و عشق او و ارادت او در سراسر مثنوی موج می زند. اون هم نه یک ارادت ساختگی و تعارفی و متکلفانه، بلکه ارادتی حقیقتا از عمق زمیر. اولا لقبی که مولانا به پیامبر می‌دهد دو لقب است که در مثنوی آمده است، یکی امام المتقین و دیگری سلطان البشر. اکثر اهل الجنت البلهی پدر این چنین فرمود سلطان البشر. این یک تعبیره. تعبیر دیگرش که در جای دیگری در خطاب به پیامبر میگوید که هین روان کن ای امام المتقین این خیال اندیشگان را تا یقین. در احوال او هم نوشتند که هر وقت که صدای مؤذن بر میخواست و به شهادت دوم میرسید که اشهد ان محمد رسول الله و این صدا به گوش مولانا میرسید، همواره و بلا استثناء از جا بر میخواست، دستش رو به زانو میگرفت و بر میخواست و میگفت نامت بمانا تا ابد ای جان ما روشن به تو. اون شعر فوق العاده مشهور مولانا هم در همین زمینه است که گفت از درم ها نام شاهان برکنند، نام احمد تا قیامت میزنند. نام احمد نام جمله انبیاست، چون که صد آمد نود هم پیشه ماست. و چه سخن راستی نیست که پادشاهان می آیند و می روند که بر اجسام و ابدان حکومت می کنند، نامی هم از اونها نمی مانند. سکه ها می زنند، نام خودشون رو بر سکه ها و بر اسکناس ها می زنند، پس از مدتی می میرند و در می گذرند و اون سکه ها و اون اسکناس ها هم فانی و باطل می شود، ولی نام احمد تا قیامت می زنند. این سکه ایست که هیچ وقت بر نمی افتد، همیشه شهرواست و همیشه ارزش خود رو دارد. و نکته دوم این که نام احمد نام جمله انبیاست، چون که صد آمد نود هم پیش ماست. این
در حقیقت واجد یک فلسفه بلندی است که مولوی به این صورت ساده اون رو خلاصه کرده و در این یک بیت آمده است. یعنی با داشتن احمد همه انبیاء دیگر رو هم شما دارید، با نشستن پای تعلیم او و التزام ورزیدن به دین او و آیین او در حقیقت به همه پیامبران دیگر شما اعتقاد و التزام ورزیده اید و پای درس همه اونها نشسته اید و برکاتی که در همه ادیان دیگر هست همه اون برکات رو برای خود جذب و جلب کرده اید. در داستانهایی که در مثنوی آمده است هم به مناسبت‌های مختلف مولانا وقتی که یاد پیامبر می‌کند، چون گر هلالم بر بلالم می‌دوم مقتدی بر آفتابت می‌شوم، یا وقتی که بیان می‌کند که هلال که یه بنده‌ای بود و بیمار شده بود و پیامبر به دیدار او رفت و چه شعفی به اون بیمار دست داد، در حقیقت در اونجا مولانا خودش رو به جای اون بیمار می‌گذارد و از اون شعف درونی خود پرده بر می‌دارد و سخن می‌گوید. گفت خود چون باشد اون شوریده خواب که در آید در دهانش آفتاب. گفت من مثل یک کسی هستم که در خواب می‌بیند که آفتاب در دهان او طلوع کرده است. این حکایت نسبتی بود که مولانا با پیامبر پیدا کرده بود و گمان می‌کرد که او همیشه مثل یک خورشیدی در جان او می‌تابد. در نوبت پیشین برای شما گفتم که مولوی نسبت خودش رو با امام علی همینطور تصویر می‌کرد. می‌گفت از تو بر من تافت چون داری نهان، می‌فشانی نور چون مه بی زبان، ماه بی گفتن چو باشد رهنما، چون بگوید شد ضیا اندر ضیا. حالا در نسبت با پیامبر صد مرتبه برتر و بالاتر از این احساس مریدانه‌ای که نسبت به اون بزرگوار داشت و خضوع و کوچکی که در نسبت با او می کرد و درسی که در نهان از او گرفته بود و رابطه روحی و معنوی که با او برقرار کرده بود. حتی در حکایات آورده اند که حسام الدین که ذکرش در جلسه پیشین رفت که در واقع مدیر امور مولانا بود و در گردآوری و ثبت و ضبط مثنوی مدخلیت و نظارت تام و تمام داشت، یک بار به مولانا گفته بود که من در خواب پیامبر رو دیدم که مثنوی میخواند. بار دیگر هم گفته بود که من ملائکه رو دیدم که در مجلس شما حاضرند و بعضی از طائنان و منکران رو با شمشیر میرانند. چنین گفته هایی یا چنین فضایی و حس و حالی هم دور و بر مولانا بود که او رو تشویق بیشتر میکرد که گویا کار او و مورد تصویب و قبول پیامبر است و البته روحیه قوی تری به او میبخشید. خب بعد نمیدانم یک چند بیتی رو هم غزلی رو هم از مولانا بخوانم. میگوید که این غزل اتفاقا از غزلهایی است که قصه عجیبی هم درباره اون نقل شده است. گفتند که کسی به نام شمس الدین هندی کسی رو به نزد سعدی فرستاد در شیراز و گفت که یک غزل فوق العاده زیبا که خودت میپسندی برای من بفرست از هر کس که باشد، و سعدی این غزل مولانا رو برای شمس الدین هندی فرستاد. نمیدانم چقدر میتوان این قصه رو باور کرد. حکایت نویسان و بایوگرافیست ها این رو آورده اند. شاید هم جزو مناقب مجعولی است که معمولا در این کتاب های منقبت نویسانه وارد می شود. برای اینکه ما اشعاری از سعدی داریم که پیداست که تعریض روشنی نسبت به مولانا دارد و در آنها روح تخفیف و تحقیر موج میزند که این رو باید البته به جوانب نازل وجود انسانی و بشری سعدی راجع دانست. باری اون غزل این است: هر نفس آواز عشق میرسد از چپ و راست، ما به فلک میرویم
عزم تماشا کراست؟ ما به فلک بوده ایم، یار ملک بوده ایم، از چه به خاک آمدیم؟ باز کنیم این کجاست؟ دادن جان یار ما، بخت جوان، دادن جان کار ما، بخت جوان، یار ما، قافل سالار ما، فخر جهان مصطفی است. خب این از غزلی که و دنباله هایم دارد که مراجعه کنید به دیوان شمس و بخوانید و جانتون رو تر و تازه کنید. حالا چون سخن از مولانا رفت و سخن از پیامبر علیه السلام رفت، خب مولانایی که سید پیامبر شده بود و این حقیر که سید مولانا شده است و به تبع سید پیامبر شده است و به تعبیر حافظ، چه خوش سید دلم کردی بنازم چشم مستت را، که کس آهوی وحشی را از این خوشتر نمی گیرد. من خودم چندین قصیده و غزل در باب پیامبر علیه السلام دارم، یک چند بیتی از یکی از اونها رو اینجا می خوانم و بعد به سراغ کارمون و درسمون می رویم. گرچه که هرچه هم که بگوییم باز در محفل درس همین بزرگان و عزیزان نشسته ایم و از اونها بهره می جوییم. ای شب از چشم سیاحت شرمگین، ای نگاهت آفتاب آتشین، تا که در چشم تو در آویختیم، از نگاه اهرمن بگریختیم. ملک هشتی سوی مالک می روی، بال در بال مرائک می روی. باور ما، داور ما، دین توست، جنت موعود ما، آیین توست. لغو و بطلان را بدانجا راه نه، دعوتش را تلخی اکراه نه. مدعی را دیو در دیوان دمید، هم خرد را خست و هم دل را درید. نسخه قانون ما عین شفاست، مصحف ما مصطفات از مصطفاست. نه ملک بودی نه دل خسته ز خاک، ای بشیر ما بشر بودی و پاک. ای مبارک آن گلیم گل تو را، و ای خنک آن وصف مزمل تو را. نه ملک بودی نه دل خسته ز خاک، ای بشیر ما بشر بودی و پاک.